تصور کنین همین الان که این ویدیو رو دارین تماشا میکنین، یک افسر روسی پشت صفحه رادار نشسته و یک نقطه روشن رو روی صفحش میبینه. سیستم بهش هشدار میده که یک موشک اتمی بالستیک آمریکاییه. هدف مسکو. زمان برخورد 8 دقیقه. فقط 8 دقیقه فرصت داره تا تصمیم بگیره. این یک داستان تخیلی نبود. سال 1995 دقیقاً همین اتفاق افتاد. فقط به جای موشک یک راکت هواشناسی نروژی بود. بوریس یلتسین کیف اتمیش رو دستش گرفته بود و آماده شلیک بود. این اولین باری نبود که به خاطر تردید فقط یک نفر دنیا از جنگ اتمی جهانی تمام عیار نجات پیدا کرده بود. و امروز هیچ چیز بهتر نشده که بدتر هم شده. ساعت نمادین دومزدی کلاک یا روز قیامت روی عدد 85 ثانیه به نیمه شب تنظیم شده. پیمان نیو استارت که گسترش سلاح‌های اتمی بین آمریکا و روسیه رو محدود می‌کرد، دیگه تمدید نشد. هنوز جنگ اوکراین و روسیه تموم نشده، جنگ آمریکا و اسرائیل با جمهوری اسلامی ایران شروع شده. و خطر گسترش زنجیره‌ای این تنش‌های خاورمیانه به بقیه نقاط دنیا روز به روز داره بیشتر میشه. آیا این جنگ‌ها میتونن به جنگ جهانی اتمی تمام عیار تبدیل بشن؟ اصلا ریشه این بحران‌ها چیه؟ آیا فقط رقابت بین ابرقدرت هاست یا باورهای دینی و آخر زمانی هم تو نقش دارن؟ آیا ما میتونیم به عنوان انسان‌های عادی جلوی یه همچین فاجعه‌ای رو بگیریم یا دیگه خیلی دیر شده؟ من علی میزانی اسکویی هستم، مخترع، کارآفرین و آینده پژوه. توی این سری ویدیوها میخوام با هم در مورد یکی از مهمترین و خطرناکترین مسائل زمانمون صحبت بکنیم. ریشه‌هاش رو به صورت ساده و شفاف بررسی بکنیم و در نهایت شاید به یه راه حل برسیم. برای اینکه بتونم به این سوالها پاسخ بدم، باید با همدیگه یه سفر رو شروع بکنیم. این سفر از خود جنگ شروع نمیشه، از خود ما شروع میشه. برای همین من اول از داستان خودم شروع میکنم. مسیری که منو از ایمان مطلق به جستجوی حقیقت رسوند. و حالا میخوام این مسیر رو با شما قدم به قدم طی کنم. پس قبل از اینکه جلوتر بریم، بذارین یه نقشه از این سفر بهتون نشون بدم. ما 7 تا ایستگاه پیش رو داریم. اول میریم سراغ مغز. میخوایم ببینیم این منی که از پشت پنجره چشامون داره دنیا رو میبینه واقعا چیه. بعد وارد دنیای ذهن میشیم. دعا چیه؟ شهود چیه؟ چرا خواب میبینیم؟ و تجربه های نزدیک به مرگ از کجا میان؟ ایستگاه سوم مسیر کمی تغییر میکنه. قراره با هم گوشه هایی از بهشت رو ببینیم. بله، درست شنیدین، بهشت. بعدش میریم سراغ مهمترین ابزار این سفر. اصلا با چی میشه حقیقت رو شناخت؟ ایستگاه پنجم تازه ماجرا جدی میشه. پیام واقعی پیامبران چی بوده؟ راز عصای موسی و صندوق عهد چیه؟ و حتی محل دقیق ساخت معبد سوم سلیمان کجاست؟ ایستگاه ششم تاریک تره. با موجودی آشنا میشیم که سالهاست ذهن بشر رو تحت کنترل خودش گرفته. و در نهایت میرسیم به ریشه های جنگ جهانی اتمی و مهمتر از اون راه نجات. میدونم طولانیه، ولی اگه این 7 مرحله رو با من بیاین، شاید با اون حقیقتی روبرو بشین که همیشه دنبالش بودین. پس آماده شین. سفرمون از همین جا شروع میشه. من نمیخوام تو لایه تحلیل‌های متعارف مثل مسائل ژئوپلیتیکی و تحلیل‌های سیاسی و جنگ سر انرژی و ابرقدرت‌ها و اینجور چیزا باهاتون صحبت بکنم. بله درسته. اگه تاریخ رو بررسی بکنیم می‌بینیم که از هر 16 باری که یک ابرقدرت جدید با یک ابرقدرت فعلی با هم روبرو شدن، 12 موردش به یک جنگ بزرگ ختم شده. البته این دفعه ممکنه منطق بازدارندگی اتمی بین ابرقدرت‌ها جواب بده. من به عنوان یک محقق وظیفه دارم هشدار بدم که مسئله فقط رقابت بین ابرقدرت‌ها نیست. توی لایه‌های عمیق این بحران از تهران گرفته تا تل‌آویو و واشنگتن یه جاهایی هست که زبان سیاست
با زبان مأموریت الهی، رسالت تاریخی و روایت‌های آخرالزمانی با همدیگه گره خوردن. وقتی یه سیاستمدار، یه فرمانده یا یه جریان ایدئولوژیکی خودش رو در حال انجام یک مأموریت مقدس می‌بینه، دیگه موضوع فقط رقابت بین ابرقدرت‌ها نیست. موضوع دیگه تبدیل میشه به نبرد بین خیر و شر. دیگه نمیشه با خیال راحت به منطق بازدارندگی اتمی تکیه بکنی. جنگ‌های بزرگ قبل از اینکه روی زمین شروع بشه، اول توی ذهن آدم‌ها شکل میگیرن. توی ایده‌ها، توی افراطیگری‌های ملی، توی تعصب‌های مذهبی و حتی در نوع نگاه انسان به حقیقت و راه نجات. دقیقاً همین موضوع ماجرا رو به شدت ترسناک‌تر هم میکنه. چون دیگه این فقط یک بحران سیاسی نیست. یک بحران در ذهن و آگاهی انسانه. و من این رو فقط از دور تماشا نکردم. توی زندگی خودم از نزدیک لمسش کردم. من زمانی خودم درگیر نوعی افراطیگری بودم. برای همین اول از داستان خودم شروع میکنم. من توی ایران به دنیا اومدم. تا 21 سالگی به شدت یه فرد دیندار و مذهبی بودم. عاشق خدا بودم. وقتی که به عظمت این دنیا و ستاره ها نگاه میکردم، وقتی پیچیدگی سیستم گردش خون رو تو بدن خودم میدیدم، مبهوت عظمت پروردگار بودم. همینطور ظلم میزدم به دستم، پیچیدگی ساختار دست رو میدیدم. با خودم میگفتم خب خالق این همه زیبایی از من خواسته که عبادتش کنم، به حرفش گوش بدم. یک کتاب هم برای راهنمایی بشریت فرستاده و باید کامل اجراش کنم. وقت نماز میشد دیگه پاهام مال خودم نبود. باید دستور خدا رو اجرا میکردم. کارها رو خالصانه برای خدا انجام میدادم و حتی حاضر بودم تو راهش جون خودم رو هم تقدیم کنم. یه روز متوجه شدم که من برای این عاشق خدا هستم چون فکر میکنم اون هم من رو دوست داره. هنوز کلمه من وسط این عشق بود. عشقم خالصانه نبود. متوجه شدم این عشق به حقیقت نیست. یه نوع خودشیفتگیه. من عاشق حقیقت نبودم. عاشق خودم شده بودم. همونجا تصمیم گرفتم حقیقت رو اون طوری که هست بشناسم، نه اون طوری که خودم دلم میخواد. حتی اگر به قیمت رفتن من به جهنم تموم بشه. شروع کردم به مطالعه کتاب‌های مبانی ژنتیک، نظریه تکامل، مطالعه در مورد کهکشان‌ها، نظریه بیگ بنگ. اون زمانم تلسکوپ هابل تازه اومده بود و تصاویرش خیلی وایرال شده بود. بعد از اینکه کلی مطالعه کردم، کم کم طی 2 الی 3 سال به این نتیجه رسیدم که داستان‌های خلقتی که برای ما تعریف کرده بودن اصلا با واقعیت جور در نمیاد. دنیا یه جور دیگه به وجود اومده. بدن ما طی میلیون‌ها سال به این شکل در اومده و این پیچیدگی زیبا رو به خودش گرفته. تناقض‌های دیگه رو توی کتاب‌های مقدس می‌دیدم و حتی از دست پیامبرها هم دلخور شده بودم و فکر می‌کردم همه ما رو به نوعی فریب دادن. تا اینکه یه شب سال 2007 ویدیویی دیدم که سرنوشت من و زندگی هزاران نفر دیگه رو عوض کرد. فیلم ریشه همه شر ساخته آقای ریچارد داوکینز. داوکینز در جستجوی ریشه اختلاف‌ها و جنگ‌های دنیا به اورشلیم و بیت المقدس سفر کرده بود. اون از خودش میپرسید چرا چیزی که من اون رو به عنوان ایمان غیر منطقی میبینم در حال رشده و چرا به علمی که عقلانی حمله میکنه. من فکر میکردم علم در حال عقب راندن باورهای مذهبیه، اما اشتباه میکردم. داوکینز میپرسید با وجود اینکه علم بر اساس شواهد و مدارک کار میکنه، چرا اکثر مردم دنیا دین رو به علم ترجیح میدن؟ خیلی عجیب بود. من یه دفعه جوابش به ذهنم رسید. جواب من به این سوال این بود: علم با همه منطقی بودنش وقتی ازش میپرسی که بعد از مرگ کجا میریم، جواب میده همون جایی که قبل از تولد بودیم، یعنی نیستی، نابودی.
ولی وقتی که از دین میپرسیم که بعد از مرگ کجا میریم، جواب میده زندگی جاویدان در بهشت و در محضر خداوند، یا آغاز رهایی و یکی شدن با حقیقت برتر. با خودم گفتم آیا میتونیم به جای دین با علم به حقیقت برسیم و بهشت و زندگی جاویدان رو با علم بسازیم؟ یه دفعه یه ایده‌ای به ذهنم رسید، ولی برای اجرای کردن اون ایده اول باید میفهمیدم مغز چجوری کار میکنه، اصلا روح چجوری به وجود میاد. اون زمان فکر میکردم که روح یه جایی تو مغز باید باشه، باید پیداش کنم. اون زمان این ایده نو بود، خیلی نو بود و مجبور بودم که همه چیز رو خودم کشف کنم. شروع کردم به خوندن کتاب‌های فیزیولوژی مغز، کتاب نوروساینس کندل. توی متون فلسفی ذهن دنبال سرنخی از خودآگاهی میگشتم. بعد کلی مطالعه به این نتیجه رسیدم که نه تنها ایده ساخت نوعی بهشت جاودانه با آپلود مغز از نظر تئوریک قابل تصوره، بلکه شاید اونقدر هم ازش دور نیستیم. طبق نظریه سینگولاریتی آقای ری کورتزویل، رشد علم خطی نیست، به صورت نمایی و اکسپوننشیاله. رشد تکنولوژی که بررسی کردم متوجه شدم که نوع بشر در حال مهاجرت تدریجی از جهان واقعی به جهان مجازیه. همون زمان شروع کردم به نوشتن یک کتاب در این مورد. اما به توصیه اکید وکیلم چاپش نکردم. اون زمان تو تهران زندگی میکردم. اون کتاب یه جلد دومم داشت. قسمتی که اون زمان حتی جرئت نکردم به وکیلم نشون بدم. اما امروز به خاطر وضعیت خطرناک دنیا دیگه نمیتونم در موردش حرف نزنم. توی اون جلد دقیقاً درباره همین روزها نوشته بودم. اینکه اگر ما خودمون آگاهانه جنگ جهانی علیه تاریکی و جهالت رو با کمک آموزش و اتحاد شروع نکنیم، جنگ جهانی سوم با بمب‌های اتمی خودش رو به ما تحمیل خواهد کرد. سال 2007 ساعت نمادین دومزدی کلاک روی 5 دقیقه به نیمه شب تنظیم شده بود، اما امروز به 85 ثانیه به نیمه شب رسیده و این 85 ثانیه با اتفاقات زنجیره‌ای خاورمیانه میتونه خیلی زود تموم بشه. اوضاع دنیا واقعا خطرناک شده. اگر ریشه این بحران‌ها واقعا توی لایه‌های عمیق‌تر باشه، توی ذهن ما باشه، توی آگاهی ما باشه، اگه این برگرده به ترس ما از مرگ، به جستجوی حقیقت، به این نیاز همیشگی انسان برای نجات، اون وقت باید یه قدم برگردیم عقب‌تر. ببینیم اصلا این ذهن چیه؟ آگاهی چیه؟ این چیزی که ما بهش میگیم من دقیقاً چیه؟ این کسی که از پنجره چشم ما داره دنیا رو تماشا میکنه دقیقاً چیه؟ چه ربطی به مغز داره؟ رابطه‌اش چیه؟ و مهمتر از این که آیا ممکنه روزی با کمک علم این من رو از قفس بدن جدا کنیم و حتی جاودانش کنیم؟ اول اجازه بدین یکم در مورد مغز و خودآگاهی صحبت کنم. اگه اطلاعاتی در مورد مغز ندارین هم اصلاً نگران نباشین. خیلی ساده و روان سعی میکنم توضیحش بدم. اگه این قسمت رو صبور باشین، من بهتون اطمینان میدم که از دیدن گوشه‌هایی از بهشت حسابی لذت ببریم. بعدش میریم سراغ فهمیدن ریشه‌های اصلی اختلافات دنیا و راه حل‌هایی که پیشنهاد میدم. یه نکته رو لازم میدونم بگم. من به عنوان یه محقق تو حوزه‌های بین رشته‌ای کار میکنم. معمولا سعی میکنم از یه دید کلی‌تر و کلانتر به مسائل نگاه کنم. و مهارتم بیشتر توی وصل کردن مفاهیم و کنار هم گذاشتن تیکه‌های مختلفه. تا اون جایی که بتونم هم امانت علمی رو تو هر حوزه بر اساس مطالعاتم رعایت میکنم. در این حال از متخصصای هر رشته دعوت میکنم که دیدگاه‌های من رو به صورت نقادانه بررسی بکنن. خب، قبلش اول باید ببینیم که اصلاً علم چقدر در مورد مغز و ارتباط با اون پیشرفت کرده.
سال 2012 دانشگاه براون یونیورسیتی تونست که یک ایمپلنتی رو به مغز یک بیمار وصل بکنه و ایمپالس‌های عصبی رو، سیگنال‌های عصبی رو از قشر حرکتی خارج بکنه و به یک ربات منتقل بکنه. این رو ببینید. You're watching the most advanced brain-machine interface in action. Kathy Hutchinson is paralysed and unable to speak, but just by thinking she's able to control the movements of this robotic arm and drink her morning coffee. She's part of a pioneering study run by researchers at Brown University in the US. خب پس ما از سال 2012 دیگه میتونیم که سیگنال‌های عصبی رو از مغز بخونیم. جدیداً هم شرکت نورولینک این تکنولوژی رو پیشرفت داده و معلولین میتونن کارهای زیادی رو انجام بدن، از جمله این که میتونن بازی کامپیوتری انجام بدن. این ایمپلنت ها الان به شکل وایرلس به مغزها وصل شده و به شکل وایرلس اطلاعات رو منتقل میکنه. داره شطرنج بازی میکنه. میتونن معلولین با کامپیوتر کار بکنن. حتی معلولین الان دیگه میتونن طراحی بکنن و تو دنیای بیرون یه دستگاهی رو برای خودشون درست بکنن. این هم با مغزش یک رباتی رو که قاشق رو داره هدایت میکنه رو داره کنترل میکنه. ما الان دیگه میتونیم سیگنال‌های عصبی رو روی مغز بنویسیم. پس اولین سطح شکسته شده. مغز دیگه یک جعبه سیاه مطلق نیست. اینجا کالج پزشکی بیرول هست و دانشمندان ایمپلنتی رو تو قسمت بینایی مغز یک نابینا نصب کردن و اطلاعات رو از دوربین عینک میگیرن و پردازشش میکنن، بعد به قشر بینایی بیمار منتقل میکنن و میتونه تا یه اندازه‌ای ببینه. البته بیناییش هنوز کامل نیست ولی شروع شده. اینجا رو ببینید. When I come here, I get to see something. It may not be full vision yet, but it's something. And for somebody that hasn't seen anything in 25 and a half years, that is a huge accomplishment. And I know with every fiber in my being that we're going to be successful in doing groundbreaking medicine. ما حتی میتونیم روی عصب شنوایی یا عصب نخاع هم سیگنال عصبی رو بنویسیم. این دختر ناشنواست و به کمک ایمپلنتی که روی عصب شنوایی کار گذاشته شده به نام پروتز حلزون گوش دیگه تو این لحظه شروع کرد به شنیدن. این رو ببینید. Now. Good. Is it sounding better? Can you hear my voice now? Yeah. What about Mom's voice? Can you hear my voice? Yes. این اولین باریه که داشت میشنید. علم خیلی میتونه زیبا باشه. حالا میخوایم ببینیم که مغز چیه و چجور کار میکنه. نحوه عملکرد مغز یه شباهتایی به کامپیوتر داره و تو مفهوم با وجود اینکه خیلی متفاوت هستن تو مفهوم یکی هستن. تو کامپیوتر ما یه ورودی داریم، از صفحه کلید ماوس اطلاعات میاد، توی پروسسور پردازش میشه و به خروجی مونیتور میره. توی انسان هم همینه. یعنی ما اطلاعات حواس پنجگانمون، بویایی، چشایی، لامسه، همه این اطلاعات تبدیل میشه به سیگنال‌های الکتروشیمیایی، میاد توی مغز، اونجا پردازش میشه و بعدش دوباره تبدیل میشه به سیگنال‌های الکتروشیمیایی، میره توی عضلات دست، پا، حنجره که دارم صحبت میکنم، تبدیل به خروجی میشه. تفاوت پردازش کامپیوتر با مغز اینه که توی کامپیوتر ما اون برنامه‌ای که برای پروسسور می‌نویسیم، برنامه‌نویس میاد و میگه که اگه این ورودی اومد این خروجی رو داشته باشه. یا اینکه توی هوش مصنوعی یه سیستم یادگیری داریم که قبلا یاد دادیم اطلاعات رو. مغز بیشتر به اون حالت دوم شبیه. یعنی اینکه ما بر اساس اطلاعاتی که یاد گرفتیم به علاوه ژنتیکمون مغز پروسس انجام میده. کلاً مغز بر اساس نه تنها مغز انسان بلکه همه موجودات زنده بر اساس 3 پارامتر کار میکنه. یکی ژنتیکه، یکی تجارب گذشته و یکی موقعیت.
پس رفتار همه موجودات بر اساس همین سه تاست: ژنتیک، تجارب گذشته و موقعیت. یه لحظه انگشتتون رو دماغتون بذارین. بی زحمت بذارین. خب بردارین. چرا این کارو کردین؟ اولا خب ساختار ژنتیکی که داشتین، اون وایرینگ مغزی که به وجود آورده بود، این امکان رو برای شما فراهم کرد. دوم، تجارب گذشته. احتمالاً تو همین فاصله‌ای که ویدیوی من رو دیدین احساس کردین که من میخوام یه چیز رو بهتون یاد بدم، پس با من همکاری کردین. سوم، موقعیت. یعنی همین که من گفتم شما این زحمت بکشین و انگشتتون رو بذارین رو دماغتون، این کار رو انجام دادین. پس تمام موجودات زنده سیستم عصبیشون و رفتارشون بر اساس این سه تا پارامتر است. تمام پردازش هایی که داخل مغز اتفاق میفته، همه شخصیت، احساسات، حافظه، زبان، مدیریت اعضای بدن، همه اینها رو تو خودش داره. این مغزی که میبینین اونقدرها هم پیچیده نیست. 86 میلیارد نورون یا سلول عصبی داره که هر نورون یه ساختار خیلی ساده داره. الان بهتون توضیح میدم. اصلا نترسین. به صورت خیلی ساده میخوام مغز و سیستم هوش مصنوعی رو با همدیگه توضیح بدم که چی هست. اون 86 میلیارد نورونی که بهتون گفتم، 86 میلیارد تا از این سلول‌های عصبیه و اونقدر پیچیده نیست. به قیافش نگاه نکنید. خیلی ساده یه اطلاعات ورودی رو میاد پردازش میکنه و خروجی میده. همونجوری که کل مغز این کارو میکنه، تو مقیاس کوچیک هم دقیقاً همین اتفاق اینجا میفته. بعد پردازشش هم شما اینجوری تصور کنید. فرض کنید که داخل این سلول یه دربون، یه نگهبان در نشسته، یه سری مهمون با اهمیت‌های مختلف میان پشت در. وقتی که تعداد مهمونای مهم بیشتر میشه یا یه دفعه تعداد زیادی از این مهمونا میان، دیگه دربان با توجه به حسی که داره و یادگیری که قبلا انجام داده میگه که خیلی خوب، الان دیگه باید در رو باز کنه. در رو باز میکنه و مهمونا میرن به سلول بعدی. به همین سادگی. یعنی پردازشی که این داره اینجا انجام میده، شما فکر بکنین که اینجا یه دربون نشسته. حالا این اطلاعات چجوری منتقل میشن؟ به شکل برق رد و بدل میشن، ولی نه مثل سیم مسی. توی سیم مسی جریان الکتریکی حرکت میکنه، ولی توی سیستم مغز وقتی که جریان برق حرکت میکنه شبیه مس نیست، شبیه یک موج الکتروشیمیاییه. اونم چیز پیچیده ای نیست و حالا با کانال های سدیم پتاسیمی این حرکت جریان الکتریکی انجام میشه. حالا چه اتفاقی تو سنسورهای حسی میفته؟ ببینیم ما حس چشایی داریم، بویایی داریم، لامسه داریم. هر کدوم از این سنسورها، یا مثلا توی چشم ما گیرنده نور داریم. این گیرنده نور کاری که میکنه فقط تبدیله، یعنی نور رو تبدیل میکنه به همون ایمپالس‌های الکتروشیمیایی که گفتم. یا پوستمون درد یا لامسه رو تبدیل میکنه به ایمپالس‌های الکتروشیمیایی، یا چشاییمون دقیقاً همین کار میکنه. پس سیستم حسی هم فقط کارش تبدیله از محیطمون به برق. کار ماهیچه چیه؟ اونم کارش تبدیله، منتها برعکس. یعنی اون برقی که داره میاد، ایمپالس‌های الکتروشیمیایی که میاد، اون رو تبدیل میکنه به حرکت. من الان دارم حرکت میکنم، همش از محیط اطلاعات رو دارم میگیرم، پردازش میکنم و دارم به عضلاتم میفرستم و به عضلای حنجرم میفرستم. اون مهمونا کیان؟ اون مهمونها جایهایی هستن که این نورون به نورون قبلی یا نورون بعدی وصل میشه. یعنی اینکه محلهایی هستن، چیزی شبیه اینه. چیزی شبیه اینه. یعنی محلهایی هستن که در اثر یادگیری کم کم یه سری مهمونها قوی تر میشن، یه سری مهمونها مهمتر میشن، کم اهمیت تر میشن. حالا هوش مصنوعی چیه؟ هوش مصنوعی هم از مغز الهام گرفته. مدل ساده تر شده ایه. به این شکله که همین سلول عصبی که اینجا بود، ما توی هوش مصنوعی هم داریم. این اطلاعات از جای قبلی میاد و وزن دارن، مثل اون مهمون‌هایی که توی سلول داشتیم اهمیت داشتن و نگهبان تصمیم می‌گرفت که حالا باز کنه یا نکنه. این نگهبان است. یعنی مهمون‌های مختلف، هر کدوم از این سلول‌ها به این شکل هستن. مهمون‌ها یا سیگنال‌های الکتریکی از ورودی میان، این سلول با توجه به وزن‌های اینا و خواصی که براش تعریف شده
این در رو باز میکنه و میره به سلول بعدی. به همین سادگی. توی برنامه‌نویسی نرمال کامپیوتر ما میایم قبلش تعیین میکنیم که اگر این اتفاق افتاد خروجی اینه. ولی توی یادگیری ماشینی این اتفاق به شکل یادگیری انجام میشه. داخل هر سلول هم همش قوانین فیزیکیه، مولکول‌های شیمیایی، روابط بین اتم‌ها و مولکول‌هاست، جریان الکتریکیه. فقط با قوانین فیزیکی و شیمیایی کار میکنن. چیزی متافیزیکی یا روح یا چیزی شبیه این داخل هیچ کدوم از این سلول‌های مغزی نیست. فقط تعدادشون زیاده. حدود 100 میلیارد نورون با تریلیون‌ها ارتباط، فقط همین. به اضافه اینکه این وزن‌هایی هم که داخل مغز تنظیم میشه با دو روش به وجود میاد. وزن‌ها یا به صورت ژنتیکی تنظیم میشن یا با آموزش و با اکتساب از محیط. نوروساینتیست‌ها میگن 50% رفتار ما رو ژن‌هامون تشکیل میدن و 50%ش هم آموزش و اکتساب از محیطه. اونم تموم شد. تمام شخصیت، احساسات، حافظه، توجه، تمرکز، زبان، مدیریت حرکت اعضای بدن همش با همین مکانیزم داره کار میکنه. ولی ماجرای خودآگاهی و روح و کیفیات ذهنی، کوالیا مثل درد و رنگ و بو و غیره چیه؟ حالا بیان یه آزمایش فلسفی با هم دیگه داشته باشیم. البته این یه آزمایش فلسفی و دستاورد امروز نیست. خب فرض بکنیم من همین الانی که دارم با شما صحبت میکنم یه دستگاه ربات اینجا باشه، مغز من رو باز بکنه، یه دونه بیاد همون سلول‌های عصبی که بود، همش هم فیزیک و شیمی بود، یه دونه یکی از عصب‌های من رو از اینجا ورداره نگاه بکنه، معادل سیلیکونی اون رو درست بکنه که اون نگهبانه دقیقاً با توجه به ورودی‌ها، وزن‌هایی که وجود داره و خروجی‌ها، اگر همون مهمون‌ها بیان همون رفتار رو خواهد داشت، عین هم شبیه سازی بکنه. چه اتفاقی میفته؟ من همین الان دارم با شما صحبت میکنم و اون زمانی که نوبت به اون نورون میرسه و اگر ورودی‌ها به اندازه کافی بود، اون فایر میکنه و کاملا هیچ تغییری نمیکنم. یعنی اگر اون سیگناله قراره بره به دست، همون کار اتفاق میفته. خب حالا نورون دوم هم این کارو بکنه، نورون سوم هم این کارو بکنه. آروم آروم یه دونه در حالی که من دارم با شما صحبت میکنم، نورون‌های مغز من رو یه دونه عوض بکنه. خب کجا ما میتونیم بگیم که دیگه من نیستم، علی میزانی دیگه نیست، یه چیزی دیگه است، یه شخصیتی دیگه است؟ مرزش کجاست؟ 1/10 مغز، نصف مغز، همه مغز؟ خب حالا از مغز من بریم سراغ مغز مگس میوه. سال 2024 نقشه سیمکشی کامل مغز مگس میوه منتشر شد توی مجله نیچر. دانشمندا تونستن این نقشه رو با 125,000 نورون و 50 میلیون سیناپس شبیه سازی بکنن و نقشه رو در بیارن. و تونستن عملکردی رو که ازش بگیرن، کارهایی که این مغز انجام میداد 91% شبیه خود رفتار مگس بود. یک استارتاپی به نام ایون سیستم اومد و این شبیه سازی رو حالا با یه مقدار دقت بالاتر انجام داد و برای مگس یک بدن مجازی درست کرد و نتیجه‌ای که می‌بینیم این شد. خیلی جالب بود. چه اتفاقی افتاد؟ وقتی که مغز مگس میوه رو شبیه سازی کردن، 91% رفتارش با رفتار واقعیش همخون بود. حرکت دستاش، راه رفتنش، حرکتش به سمت غذا. یعنی اینکه ما تونستیم مغز مگس میوه رو شبیه سازی بکنیم. من نمیگم که همین فردا ما میتونیم که مغز انسان رو کامل آپلود کنیم. صحبت من اینه که ما صفر نیستیم دیگه. پس سوال دیگه این نیست که شبیه سازی عصبی اصلا ممکنه یا نه. سوال اینه که در چه مقیاسی و با چه دقتی.
اون نتیجه‌ای که من سال 2007 به عنوان تئوری گرفته بودم الان دیگه مسئلهش امکان اجرای شدنش نیست. الان مسئله فقط رزولوشن شبیه سازی و اسکیلبیلیتی که آیا میشه مغز بزرگی مثل مغز انسان رو هم انجام داد یا نه. سوال اینه که روش عملکرد سیستم عصبی اون مگس میوه با مغز علی میزانی چه فرقی داره؟ نوروساینس‌ها میگن که هیچ فرقی نداره. سیستم عصبی جفتمون به یه شکل کار میکنه. بر اساس ژنتیک، تجارب گذشته و موقعیت. ولی خب روح پس این وسط چی میشه؟ اون کسی که درون خودمون داریم احساس میکنیم، اگر همه این رفتاری که ما داریم فقط این پالس الکتروشیمیایی که میاد و میره، ماجرای روح چی میشه؟ ماجرای کیفیات ذهنی چی میشه؟ اونها چی هستن؟ اونها چجوری به وجود میان؟ این دیگه سوالیه که ما بایستی که بریم سراغ نوروساینس ها و ببینیم که اونها چی میگن. یک گروهی از نوروساینس ها میگن که این یک نوع توهمه. این تصویر رو ببینید. اون دایره‌ای که شما اون وسط میبینین اصلا وجود نداره. سیستم عصبی مغز ما میاد و اون رو کامل میکنه و شما فکر میکنین که اونجا یه دایره‌ای وجود داره و میبینین. اگر گوشیتون رو یا مونیتورتون رو دو تا کاغذ بذارین میبینین که سفیدی که اینجا وجود داره با سفیدی اینجا کاملا یکیه. اینجاها رو بپوشونین و ببینین. پس مغز ما بعضی وقتا چیزهایی که وجود نداره رو خودش میسازه و به ما نشون میده. و بعضی از نوروساینس های ریداکشنیسم میگن که تمام کیفیات ذهنی مثل رنگ، درد، بو، احساساتمون، حتی خودآگاهیمون نتیجه این پردازشه و این توهمه. حالا این توهم کجای تکامل به درد میخورد؟ توی تکامل فرض بکنین که شما میخواین برین یه سیب رو بخورین و اون سیب رو باید شما به شکل آبجکت ببینین، یک جسم واحد که یک خاصیتی به نام خوشمزه بودن داره. خب مغز شما بایستی که این رو به شکل یک چیز واحد ببینه. حالا فرض کنین داشتین میرفتین که سیب رو بخورین، یه دفعه از پشت درخت یه شیر میاد و میخواد به شما حمله بکنه. شما اولا باید اون شیر رو به شکل یک آبجکت کامل ببینین، نه اینکه فقط موهاشو ببینین یا دمشو ببینین. باید همه اینا رو بتونین به هم ربطش بدین و به عنوان یک آبجکت ببینین که پروپرتیش و خاصیتش هم خطرناکه. حالا میخواین فرار کنین. اگر وحدت فرماندهی عصبی نداشته باشین چه اتفاقی میفته؟ این پاتون میره اینور، اون یکی هم میره اینور، طلاق میافتین و شیر شما رو میخوره. پس ما همون جوری که محیطمون رو به شکل آبجکت درک میکنیم و مغزمون تشخیص میده، باید وحدت فرماندهی عصبی درونی خودمون رو هم به شکل یک آبجکت و یک وحدانیت درک بکنیم تا تصمیم بگیریم که فرار بکنیم. اگر این پدیده توی تکامل اتفاق نمیافتاد، اون گونه منقرض میشد، میافتاد شیر میخورد. حالا اونهایی که میتونستن این رو داشته باشن شروع میکردن فرار کردن و نجات پیدا کردن. مغز ما محیط رو به عنوان اشیا تشخیص میده. توی ماشین لرنینگ چجوری این اتفاق میفته؟ اونم خیلی ساده است. تصویری که وارد سیستم میشه مثل همون روش یادگیری که گفتم، اول میاد اون کانترست ها و اون تمایز ها توی لایه اول تشخیص داده میشه. به فرض اون تصویر، این نورون یه دفعه فعال میشه و میگه که این گوشه من کانترست رو دیدم. حالا این کانترست و این کانترست با هم دیگه جمع میشن، یه دفعه میشه یک دماغ رو تشکیل میده. حالا این دماغ و این لب و این چشم و این گوش و بقیه اعضای صورت با هم دیگه که وقتی فعال میشن یه دفعه این چهره رو تشخیص میده و میره لایه بعدی. البته این شبیه ها هوش مصنوعی به هر حال خیلی تفاوت داره با مغز، ولی اون روح کار یکی است، روش کار تو هر دو و مفهوم کلی یکی هست. پس مغز ما هم محیط رو به شکل آبجکت میبینه، هم احساسات درونمون رو، و بعضی از نوروساینس های ریداکشنیست میگن که توهمه. یه سوال اینجا پیش میاد. اگه ما توهم هستیم و وجود نداریم، چرا درد و رنج و
خودآگاهی و کیفیات ذهنی مثل بو و رنگ و اینجور چیزا و حتی عشق از عمیق‌ترین و واقعی‌ترین احساسات ما انسان‌ها هستن. یه لحظه خودتون رو نیشگون بگیرین. مثلا دستتون رو نیشگون بگیرین. یواش، اینقدر محکم نیشگون نگیرین. چه اتفاقی افتاد؟ یعنی واقعا این درد وجود نداره و فقط تفسیر ما از سیگنال‌های الکتروشیمیاییه. خب حالا که اینطور شد، اصلا وایسا ببینم خود وجود داشتن یعنی چی؟ بریم سراغ خود وجود داشتن. در چه صورتی ما میگیم یه چیزی وجود داره، یه چیزی وجود نداره؟ بریم سراغ معنی این. اصلا آیا این سلول وجود داره؟ خب میکروسکوپ رو که نگاه بکنی، زیر میکروسکوپ سلول رو که نگاه بکنی، همش مولکوله. همش رابطه بین مولکول هاست. اصلا داخل سلول چیز عجیب غریب و متافیزیکی تا حالا نمیتونی، کسی پیدا نکرده، کسی ندیده. پس آیا میتونیم ما بگیم که سلول وجود داره؟ نه، اصلا سلول وجود نداره. سلول از مولکول ها تشکیل شده. خب آیا ما میتونیم بگیم مولکول وجود داره؟ مثلا مولکول آب که از 2 تا هیدروژن و 1 دونه اکسیژن تشکیل شده اصلا وجود داره؟ نه. خود مولکول هم از هیدروژن و اکسیژن تشکیل شده. خود هیدروژن و اکسیژن چی؟ خود اتم ها از چی تشکیل شدن؟ اصلا آیا وجود دارن؟ دانشمندان میگن که خود اتم ها هم از پروتون و نوترون و الکترون هست تشکیل شده. آیا پروتون و الکترون و نوترون هم وجود دارن؟ نه. پروتون و نوترون از کوارک ها تشکیل شدن. آیا کوارک ها وجود دارن؟ الکترون وجود داره؟ نه. همه اینها از ریسمان تشکیل شده. طبق نظریه ریسمان. ریسمان ها با این فرکانس نوسان میکنن، الکترون تولید میکنن. با اون یکی فرکانس نوسان میکنن، کوارک تولید میکنن. با این یکی نوسان میکنن، زمان درست میکنن، فضا درست میکنن. پس تنها چیزی که وجود داره همین ریسمان ها. اصلا هیچ چیزی دیگه جز ریسمان وجود نداره. ما یه مشت ریسمانیم که دور هم میلولیم. به همین سادگی. با این دیدگاهی که اگه اونا وجود نداشته باشن. خب خیلی عجیبه دیگه. پس بقیه چی هستن؟ اینجاست که نظریه سیستم ها میاد به کمکمون. طبق نظریه سیستم ها هر سیستم چیزی فراتر و متفاوت از اجزای تشکیل دهنده اونه. مثل تلویزیون. تلویزیون اگه دقت بکنی همش شیشه، پلاستیک، سیم، اینجور چیزاست دیگه. خاصیتاشون یه چیز دیگه است، ولی وقتی که این سیستم درست میشه خاصیتش اینه که یک پیامی رو میخواد منتقل بکنه، یه مدی است. یا مثل آب. توی آب اکسیژن و هیدروژن با هم ترکیب میشن. اکسیژن یک ماده‌ای که آتش میزنه، هیدروژن ماده‌ای که میسوزه، ولی وقتی با هم دیگه ترکیب میشن آتش رو خاموش میکنه. یه خاصیت کاملا جدیدی به وجود اومده. همون چه گفتم، سیستم ها چیزی فراتر و متفاوت با اجزای تشکیل دهنده اون هستن. چرا این اتفاق افتاده؟ یه مفهومی تو نظریه سیستم ها وجود داره به نام امرجنس. امرجنس یعنی چی؟ یعنی طی شرایطی از تعامل اجزای سیستم با همدیگه یه خاصیت جدیدی به وجود میاد که متفاوت و در سطح و لایه‌ای بالاتر از خواص اجزای تشکیل دهنده اونه که مستقیما از بررسی تک تک اجزای اون قابل پیش بینی نیست. این تعامل‌ها باعث میشن که یه اطلاعات جدید تولید بشه و یه خاصیت جدیدی به وجود بیاد. پس ما توی دنیای لایه‌ای داریم زندگی میکنیم. این رو هم باهاش بعداً کار داریم. حالا این سیستم‌ها چه شرایطی باید باشن؟ آیا هر سیستمی اگه مثلا ما سیم و شیشه و اینا رو هم بریزیم با سیستم میشه؟ نه. این سیستم‌ها یه شرایطی باید داشته باشن. تعداد کافی باید داشته باشه اون اجزا، تعامل بین اجزا باید باشه، غیر خطی باشه باید تعاملات، بازخور باید داشته باشه، ساختار شبکه‌ای داشته باشه. اینا تبادل انرژی و اطلاعات یا بعضی وقتا ماده و انرژی و انسان و پول رو دارن. بعد دور بودن از تعادل و یه سری قواعد محلی. اینا خواصیه که دانشمندا در مورد نظریه سیستم ها میگن که حتما باید این خواص باید باشه تا یه سیستم به وجود بیاد.
پس نظریه سیستم ها نشون میده که وقتی که اجزایی با هم دیگه جمع میشن توی شرایط خاصی یه خواص جدیدتری به وجود میان. پس اینجوری نیست که این فقط همش ریسمان وجود داشته باشه. پس اون وقت ما میتونیم نتیجه بگیریم که کوارک ها وجود دارن، نتیجه میتونیم بگیریم که نوترون ها و پروتون ها وجود دارن و الکترون ها وجود دارن. پس اتم وجود داره. خب چون باز وقتی که الکترون، نوترون، پروتون با هم ترکیب میشن باز یه خواصی جدیدی امرجنس میشه این وسط به نام اتم. وقتی اتم ها با هم ترکیب میشن، اکسیژن و هیدروژن با هم ترکیب میشن، طبق نظریه سیستم ها یک پدیده جدیدی امرجنس میشه، به وجود میاد به نام آب. حالا وقتی که مولکول ها با هم دیگه ترکیب میشن، ساختارهای پیچیده تری رو به وجود میارن و یکی از اون ساختارهای پیچیده سلوله. خب سلول مغزی هم یه سلول بود و تمام اون ارتباطات و کانکشن ها، تمام اون شرایط سیستم رو داشت. اون چند شرطی که برای سیستم خوندم رو همه رو داشت. پس وقتی که سلول های مغزی ما توی شرایط خاصی با همدیگه جمع میشن، یک امرجنس جدید، یک ظهور جدید به وجود میاد و اون هم خودآگاهیه. همون جوری که قبول کردیم که کوارک وجود داره، اتم وجود داره، مولکول وجود داره، سلول وجود داره، پس حالا دیگه میتونیم قبول کنیم که خودآگاهی وجود داره. واسه همینه که ماها درون خودمون داریم اینو احساس میکنیم و واقعی ترین چیزیه که میتونه باشه. علاوه بر خودآگاهی، درد، کیفیات ذهنی، رنگ، بو، همه اینها وجود دارن طبق نظریه سیستم ها. و نقطه قشنگی که ما میتونیم اینجا بهش برسیم اینه که آیا اراده آزاد وجود داره؟ این یکی از اساسی ترین سوال هاییه که بشریت رو همیشه ذهنش رو به خودش مشغول کرده و ما با نظریه سیستم ها میتونیم حلش بکنیم. توی چند سال پیش آزمایش‌هایی انجام شد در مورد اراده. 400 میلی ثانیه قبل از اینکه ما تصمیم بگیریم یه کاری انجام بدیم، نورون‌های مغز ما فایر میکنه و بر اساس اون به این نتیجه رسیده بودن که ما دیگه همه چیز جبره. ما وقتی یه چیز رو اراده میکنیم و با اختیار خودمون یه چیزی رو انتخاب میکنیم، ظاهراً اینجوریه که قبلش نورون‌های مغزی ما فایر کردن و ما بعداً میفهمیم، فکر میکنیم که اختیار داریم. نوروساینس‌ها قدیما اینجوری میگفتن. ولی دیگه الان با نظریه سیستم ها ما میتونیم تعریف بهتری از اراده آزاد داشته باشیم. طبق نظریه سیستم ها اجزای تشکیل دهنده با هم دیگه جمع میشن، یک امرجنس جدید به وجود میارن که اون وجود داره. پس اینی که چیزی اجزایی داشته باشد دلیل بر وجود نداشتن اون نیست. اینی که اراده آزاد ما اجزایی داره و یک مکانیزمی لازم داره تا به اون اراده آزاد برسه، دلیل بر این نیست که اون اراده آزاد وجود نداره. پس ما تو جهان چند لایه زندگی میکنیم و اراده آزاد وجود داره. پس ما مسئول اعمال خودمون هستیم. درد، اون نشکونی که میگیریم و درد میگیره، اون واقعا وجود داره. اینجوری نیست که فقط تفسیر مغز ما باشه و ایمپالس‌های الکتروشیمیایی باشه و همین. نه، فکر میکنم دیگه الان کاملا متوجهیم که معنی وجود داشتن یعنی چی. این درد وجود داره طبق تعریف سیستم ها. کیفیات ذهنی مثل رنگ، بو، همه چیز وجود داره. رنج وجود داره و از همه مهمتر عشق وجود داره. به این نتیجه رسیدیم که خودآگاهی وجود داره ولی اجزایی داره. خب یه سری مطالعات موردی دانشمندا قبلا انجام دادن در مورد کسانی که به دلیل تصادف یا عمل جراحی ارتباط نیمکره راست مغزشون با نیمکره چپ مغزشون قطع شده. و جالب اینجاست که این نشون داد این مطالعات که در اثر این اتفاق ما مغزمون بعضی وقتا 2 تا ذهن احساس میکنه و نتیجه گرفتن که آگاهی ما، خودآگاهی ما چند لایه است. همونجوری که میبینین و میدونین قسمت راست مغز ما سمت چپ بدن ما رو کنترل میکنه و قسمت چپ مغز ما سمت راست بدن ما رو کنترل میکنه. پس من چش چپم
اطلاعاتش میره به قسمت مغز راستم. کسانی که این ارتباط بین دو قسمت مغزشون قطع میشه تجارب جالب رو انجام میدن. مثلا همینجوری که الان تو تصویر میبینین، فرد چشم راستش رو میبندن و با چشم چپش روی مونیتور کلمه فیس رو میبینه. حالا ازش میپرسن که چی داری میبینی؟ میگه هیچی نمیبینم. چرا؟ به خاطر اینکه چشم راست به قسمت چپ مغز وصله و ناحیه بروکا و ورنیکه که مسئول تکلمه تو اون قسمته. پس وقتی که چشم راست بسته است و چشم چپ اون کلمه فیس و صورت رو میبینه، نمیتونه بگه. وقتی ازش میپرسن چی میبینی؟ میگه که نمیدونم. ولی وقتی ازش میخوان که بکش، با دست چپش میتونه یه تصویر صورت بکشه، نمیتونه بنویسه فیس. حالا برعکسش وقتی که اون فیس رو با چشم راست بهش نشون میدن و چشم چپش رو میبندن، میگن چی میبینی؟ میگه فیس. یا موردهای دیگه ای بوده که تو همین حالتی که مغزش دو قسمت شده بوده، به چشم چپش یه پسری رو به چشم چپش یه عکس یه خانم خوشگل رو نشون دادن ولی چشم راستش ندید اون رو. یه دفعه شروع کرد به خندیدن. ازش پرسیدن که چرا خندیدی؟ گفت نمیدونم. به خاطر اینکه ناحیه تکلمش دیگه ندیده بود، اون قسمتی که نیم کره چپش مغزش اون رو ندیده بود. یا یه کیس دیگه ای بود که با یه دستش میخواست پیرنش رو در بیاره، با اون یکی دستش میخواست پیرنش رو بپوشه. اینا اتفاقاتی که میفته و نشون میده که مغز ما چند لایه هست. حالا میرسیم به رازهایی که در مورد مغز وجود داره. همه ما پدیده دژاوو رو شاید حداقل یه بار تجربهش کردیم. تو پدیده دژاوو یه دفعه شما شروع میکنی احساس میکنی که من این صحنه رو دیدم، این رو شنیدم، الان اینا رو قبلا تجربه کردم. بعضیا میگن که خب ما یه زمانی یه جای دیگه زندگی کردیم، در حالی که اصلا اینجوری نیست. دژاوو در اصل نوروساینتیست‌ها میگن که به احتمال زیاد یه نوع صرع خفیفه. یعنی چی؟ یعنی وقتی که یه نورونی که تو حالت عادی شما وقتی یه چیزی آشنا میاد، یه سری سیگنال‌های عصبی میره به قسمت حافظه، پیام میاره که بله من اینو قبلا دیدم. اگه به هر دلیلی این سیگنال‌های عصبی خود به خود فایر بکنه، خود به خود فعال بشه که همون صرع خفیفه، شما هر جا نگاه کنین، هر چی ببینین احساس میکنید به نظرتون آشنا میاد. پس یه چیز عجیب غریبی پشت این قضیه نیست. حالا ناخودآگاه چیه؟ ناخودآگاه بخشی از پردازش مغز ماست. بخش بزرگی از پردازش مغز ماست. همون مغز ما خب توی لایه‌های مختلف پردازش رو انجام میده، شبیه همون شبکه‌های عصبی که دیدیم. خیلی از اطلاعاتی که مغز ما الان داره جمع میکنه از محیط مستقیما به خودآگاه ما نمیاد. مثل سازمان. توی سازمان مدیر عامل اطلاعات رو خلاصه دریافت میکنه. اطلاعات زیادی از طریق پرسنل پردازش میشه، دریافت میشه، ولی اطلاعات مهم به مرکز توجه اون سازمان میاد. در مورد ما هم همینه. و ناخودآگاه ما چیز عجیب غریبی نیست. ولی خب چون همه بخش‌ها ارتباط مستقیمی با خودآگاه ندارن، تمام کانکشن‌ها، همه نورون‌ها به هم وصل نیستن، به شکل کلام منتقل نمیشه و به شکل بعض وقتا اون پردازش‌هایی که انجام میشه به شکل دلشوره یا چیزهای مختلف دیگه میاد. اجازه بدین من یه مثال شخصی در این مورد بزنم، در مورد ناخودآگاهی. من یه پسری دارم که روی ویلچر هست. بچه که بود یه روز می‌خواستم ببرمش سلمونی و درست روبروی سلمونی یه دونه جا پارک من دیدم. با ماشین خواستم که پارک بکنم، یه دفعه یه دلشوره عجیبی به من افتاد. من اصلا نمیدونستم که این دلشوره از کجا داره میاد. یه کمی من خب خیلی برام عجیب بود. یه کمی صبر کردم، دیدم که چیز عجیبی دوربر نیست. دنده عقب گرفتم و پارک کردم. اومدم که پسرم رو از در جلو بلندش کنم، یه دفعه یه شاخه ای رو درخت بود، تیز اومده بود بیرون، یه دفعه پیشونی پسرم خورد به اون. خوشبختانه کلاه داشت و اتفاقی براش نیفتاد، ولی اگه یه ذره پایین‌تر بود ممکن بود که اتفاقی برای چشمش بیفته. این موضوع رو من توی سلمونی نشستم و فکر کردم و برام خیلی عجیب بود که من چرا اون لحظه دلشوری خیلی عجیبی برام اومده بود. بعد که کار تموم شد اومدم از پارک اومدم بیرون، دیگه دوباره همون صحنه رو بازسازی کردم.
متوجه شدم من که داشتم ماشین رو پارک میکردم از گوشه چشم ناخودآگاه هم دیده بود اون شاخه رو که بیرونه. خودشون پشت محاسبات رو انجام داده، گفته که این اگه بره عقب بیاد میخواد بچه رو ورداره میخوره به چشش. ولی چون هیچ کانکشن مستقیمی تو قسمت‌های مختلف همه کانکشن‌ها وصل نیستن، به شکل دلشوره داشت برای من این رو منتقل می‌کرد. ولی بخش اعظمی از ناخودآگاه ما به این شکل پردازش شما رو انجام میده و حواسش به محیط ما هست و خلاقیت ما رو شکل میده و چیزای دیگه. و اما دعا چیه؟ اکثر ما گاهی تو زندگیمون دعاهایی کردیم که مستجاب شده. چجور این دعاها مستجاب میشه؟ چه اتفاقی میفته؟ آیا به فرض ما وقتی دعا میکنیم که مثلا یه جا پارک پیدا بشه، یه دفعه یه رعد و برق میاد یکی از ماشینا رو حذف میکنه، برای ما جا پارک پیدا میشه، قوانین طبیعت عوض میشه؟ اینجور نیست. شما وقتی که دعا میکنین در اصل ناخودآگاه خودتون رو کوک میکنین. مغز ما یه فیلتر ذهنی داره به نام Reticular Activating System یا RAS. تمام اطلاعاتی که ما داریم میبینیم دور برمون از اون فیلتر ذهنی رد میشه و اگه اون فیلتر ذهنی فعال نباشه اون اطلاعات رو ما نمیبینیم. مثالش اینه که مثال ماشین قرمز رو شاید شنیدین. اگه شما ازتون بپرسن که امروز چند تا ماشین قرمز تو خیابون دیدین، ممکنه بگین اصلا ندیدم. ولی اگه بهتون بگن که فردا بشمر حواست باشه، فردا یه دفعه میبینین 5 تا ماشین قرمز دیدی. پس اون فیلتر ذهنیت برطرف شده. شما وقتی که دعا میکنید اون فیلتر ذهنی خودتون رو تنظیم میکنید. ناخودآگاهتون رو برای جذب اون موفقیت تنظیم میکنید. و وقتی که موقعیتش پیش میاد، تو مهمونی هستین یه دفعه 2 نفر در مورد یه موقعیت اقتصادی صحبت میکنن، سریع متوجهش میشین چون RASتون فعال شده. در اصل مکانیزم عملکرد دعا از طریق تأثیر شما روی ناخودآگاه اتفاق میفته و اتفاقا یکی از بهترین راه‌هاش اینه که باهاش رو راست باشین، برین جلو آینه، با خودتون بگین که من میخوام این کار رو انجام بدم، من میخوام تا آینده به این موفقیت برسم. این یکی از بهترین حالت‌هاییه که شما میتونین رو ناخودآگاهتون کار بکنین. دعا هم همین مکانیزم رو داره. شما نمیتونین قوانینی که تو دنیا وجود داره، قوانین طبیعتی که وجود داره، اینو عوض بکنین. به فرض من الان اگر میلیون ها نفر پشت این دوربین باشه و برنامه زنده باشه، من اینو میگم که همتون دعا کنین توی تمامی ادیان، همتون دعا کنین، من اینو ول میکنم که نیفته. وقتی من اینو ول بکنم حتما میفته. مکانیزم عملکرد دعا نیست. پس دعا روی ناخودآگاه ما عمل میکنه. گفتم مکانیزم دعا به این شکله که شما روی ناخودآگاه خودتون تاثیر میذارین و با ناخودآگاهتون صحبت میکنین و اون فیلتر ذهنیتون رو تغییر میدین. سوال اینه که آیا دعا میتونه روی دیگران هم تأثیر بذاره؟ جواب تا اندازه‌ای میتونه بله هم باشه. به چه شکلی؟ اونم مکانیزم داره. نه همیشه. دعاها میتونن تأثیر بذارن ولی نه همیشه. چه جوری؟ اگر شما توی دعاتون یه جوری توی ناخودآگاه طرف تأثیر بذارین، چون میدونید ناخودآگاه یه جورایی حتی از عضلات ریز صورت هم با همدیگه ارتباط برقرار میکنن و تحلیل انجام میدن. مثالش اینه که شما یه جایی رفتین توی جلسه کاری بودین، احساس کردین که به دلتون اومد که اصلا نمیخواین این معامله رو انجام بدین. دلیلش اینه که ناخودآگاه شما اون ماهیچه‌های ریز صورت طرف مقابل رو خونده و احساس میکنه که به شکل نه دلشوره، به شکل نااطمینانی به شما داره این رو منتقل میکنه. در مورد دعا هم وقتی که شما مثلا پدر مادر در مورد بچه‌شون دعا میکنن، دارن در اصل روی ناخودآگاه اون تاثیر مثبت میذارن. یا وقتی که به مریض گفته میشه که براتون دعا میکنیم، این دیگه ناخودآگاه رو ناخودآگاه تاثیر گذاشته. آزمایشاتی انجام شده. آقای ریچارد داوکینز توی کتاب توهم خدا این آزمایش‌ها رو توضیح داده که دانشمندان اومدن 2 تا بیمارستان رو، بیماراش رو توی آزمایش قرار دادن. توی یک حالت کسانی که دعا می‌کردن اصلاً این مریض‌ها خبر نداشتن که در موردشون دعا میشه و هیچ اتفاق و هیچ تأثیری نداشت، هیچ اتفاقی نیفتاد. ولی توی حالتی که بهشون میگفتن که ما داریم براتون دعا میکنیم، در مجموع تاثیر رو دیدن. پس دعاها میتونن سرنوشت آدم‌ها رو عوض بکنن، منتها مکانیزمش با تأثیر روی ناخودآگاه طرف مقابله، نه اینکه یک چیز فوق
طبیعی وجود داشته باشه خارج از ذهن انسان‌ها و بخواد تأثیر بذاره. خب راز دیگه شهوده. شهود همون ناخودآگاه شماست که اون پشت پردازش‌ها رو انجام میده و بعداً به اطلاع شما میرسونه. رابطه خودآگاه و ناخودآگاه اگر درست باشه استرس و نگرانی‌ها وجود نداره. بعضا میشه شما مدت‌ها استرس دارین، میرین یه جایی یه دفعه یه شرایطی پیش میاد، حالا با روش‌های هیپنوتیزم یا هر روش دیگه‌ای مستقیما به اون مطلب میرسیم و با ناخودآگاهتون و در مورد اون موضوع صحبت میکنیم. وقتی در مورد اون موضوع صحبت کردین ناخودآگاه متوجه میشه و آروم میگیره. انگار یکی از نیروهای سازمان که با مدیر عامل مستقیما در ارتباط نیست هی میخواد زنگ بزنه بگه که من این مشکل دارم ولی نمیتونه. همش میبینه هی تلفن زنگ میزنه ولی خب کسی جواب نمیده. ولی یک بار وقتی که صحبت میشه در اون مورد یه دفعه آروم میگیره. یکی دیگه از رازهای مغز تجارب نزدیک به مرگه. خیلی‌ها براشون این اتفاق افتاده و بعد از اینکه به زندگی دوباره برگشتن تجاربی رو تعریف کردن، از اینکه یک تونلی دیدن یا یک خاطراتی رو دیدن یا از بدنشون جدا شدن، خودشون دیدن که جنازهشون رو زمینه، بدنشون یعنی از مکانشون خارج شدن یا زمانشون به یه زمان دیگه‌ای رفته. این تجارب هم همه فعل و انفعالات داخل مغزه. وقتی که اکسیژن به مغز نمیرسه این اتفاق میفته. این یه ماشین حسابه. وقتی که عادی ها کار میکنه قشنگ شما میتونین اعداد رو به راحتی توش بزنین، سالمه ولی داره کار میکنه. ولی ما وقتی که شروع بکنیم استرس بهش وارد بکنیم عددهای رندوم توش ظاهر میشه. بعضیاشون معنی داره، بعضیاشون معنی دار نیست. این دقیقاً چیزیه که برای مغز اتفاق میفته توی تجارب نزدیک به مرگ. یعنی وقتی اکسیژن به مغز نمیرسه بعضی از نورون‌ها فعالن، بعضی فعال نیستن. یه دفعه یه ارتباطات مثل اون دژاوو که گفتم، یه دفعه همه چیز آشنا میاد. یه دفعه ارتباط خاطرات عجیبی به ذهنت میرسه. بعضی وقتا اصلا فضا و مکان، اونها هم بخشی از پردازش مغز، اصلا فضا رو گم میکنی، مکان رو گم میکنی، زمان رو گم میکنی. احساس میکنی که از بدنت خارج شدی و از دور داری میبینی. آزمایشاتی انجام شده توی بیمارستان ها که کسانی که تو اون حالت قرار گرفتن بعد ازشون پرسیدن که خب تو که اومدی از بدنت بیرون اصولا باید اون پشت رو هم میدیدی، چی دیدی؟ هیچ کدومشون جواب درستی ندادن. همش داخل مغز بوده. واقعا نیومده بودن بیرون، احساس کرده بودن بیرون. هر چی بوده این تو بوده. همون ماشین حساب. اتفاقی که افتاده اکسیژن به بخش مغز نرسیده. خیلی‌ها تونل میبینن، یه تونل نورانی. دلیلش اینه که ناحیه مربوط به بینایی اون قسمتش آخرین جاییه که به اکسیژن حساسه و آخرین جایی که از بین میره. واسه همینه که بیشتر مردم هم تونل نورانی میبینن. و اما خواب و رویا یکی از بزرگترین معماهای ذهن. ما چرا خواب میبینیم؟ دانشمندان 3 مکانیزم رو حداقل شناسایی کردن برای مفید بودن خواب. یکی بحث پردازش و تنظیم احساساته که خواب‌ها به مغز ما کمک میکنن احساساتی مثل ترس و استرس و غم و اینها رو تعدیل بکنیم. دومین کارکرد خواب تثبیت و سازماندهی حافظه است. باعث میشه که اطلاعات مرتب سازی بشه و حافظه‌مون سازماندهی بشه. و اما مهمترین خاصیتی که خواب داره ایجاد ارتباطات جدید و خلاقیت. این خیلی نکته مهمیه، به خاطر اینکه وقتی ما میخوابیم یه بخشی از بخش‌های منطقی مغز ما غیر فعال میشن و بخش‌های دیگه مغزمون که شامل احساسات هست بیشتر فعال میشن. این چرا اهمیت داره؟ به خاطر اینکه رویا و خواب خلاق باعث میشه که ما به شدت خلاق بشیم و ایده های جدید به ذهنمون برسه، ناخودآگاهمون بتونه پردازش انجام بده. حالا چه جوری باعث خلاقیت میشه؟ محققان روش‌های مختلفی رو برای خلاقیت ابداع کردن. یکی از اون روش‌ها روشی که آقای ویلیام جی گوردون معرفی کرده به نام سینکتیکس، یعنی وصل کردن چیزهای ظاهراً نامرتبط. این روش چجوری کار میکنه؟ یک نفر صاحب مسئله است، میخواد مسئله رو حل بکنه و یه تیمی میخواد این مشکل رو حل بکنن. صاحب مسئله اصل موضوع رو نمیگه، مثلا به شکل تمثیل این رو برای تیم تعریف میکنه.
فرض بکنین که میخوایم یه لیوان طراحی بکنیم که هم خوشگل باشه، زیبا باشه و هم راحت باشه برای استفاده کاربر. به جای اینکه به گروه طراحی بگیم که این لیوان رو می‌خوایم طراحی بکنیم، میگیم که فرض کنین یه بشکه بزرگ می‌خوایم طراحی بکنیم که یه دسته‌ای داشته باشه که بتونه جرثقیل راحت با این شرایط بلندش بکنه. بعد این بشکه قراره بالای یه بلندی نصب بشه، همه قراره ببینن، پس باید خیلی زیبا باشه. این مسئله رو به این شکل تبدیل می‌کنیم به تمثیل، استعاره و تشبیه. بعد اینو میدیم به گروه طراحی. این گروه طراحی چون دیگه کلیشه‌های ذهنیشون دیگه نیست، هیچ گونه الگویی در رابطه با این ندارن و لیوان‌های قبلی رو در نظر نمیگیرن، شروع میکنن طراحی یه لیوان با خلاقیت خیلی عجیب غریب و شروع میکنن طراحی اون بشکه. این صاحب مسئله بعد اینکه مسئله رو جوابش آوردن، اینو تبدیلش میکنه به لیوان و یه لیوان خیلی خلاقانه جدید طراحی میشه. به این روش میگن روش سینکتیکس. پس خواب یکی از کارکردهای خیلی مهمش خلاقیته و به روش سینکتیک کار میکنه. یعنی اون هم نه اینکه عمدن بخواد این کارو بکنه، چون قسمت منطقی مغز از قسمت احساسی و هیجانی جدا شده، این اتفاق، این پدیده پیش میاد و این خلاقیت رو بالا میبره، چون مسائل تبدیل میشن به مسائل تمثیلی و کلیشه ها از بین میرن و خلاقیت بالا میره. یکی دیگه از مکانیزم هایی که باعث میشه خواب خلاقیت رو بالا ببره این هست که توی خواب خیلی از ورودی‌های ما قطع میشه، خیلی از ارتباطات قطع میشه. چیزی شبیه دراپ آوتی که توی هوش مصنوعی وجود داره. توی هوش مصنوعی یه روش ساده وجود داره که توی اون هنگامی که آموزش میدن به شبکه عصبی، به صورت تصادفی بعضی از نورون‌ها رو موقتاً خاموش میکنن تا شبکه بیش از حد به مسیرهای خاص وابسته نشه. این باعث میشه که مسیرهای جدید بسازه و باعث میشه که اون LLM یا اون هوش مصنوعی که اون شبکه عصبی که داره آموزش میبینه به بهترین شکل کانکشن های جدید بسازه و خلاقتر بشه و بهتر عمل بکنه. سوال اینه که آیا خوابها میتونن آینده رو پیش بینی بکنن؟ جواب اینه که تا حدی بله. چه جوری و با چه مکانیزمی این کار انجام میدن؟ وقتی ناخودآگاه شما تعداد زیادی اطلاعات رو در طی روز، در طی هفته از افراد مختلف جذب کرده و داره پردازش میکنه، در طول خواب برای شما ممکنه که به شکل تمثیل و استعاره باهاتون ارتباط برقرار کنه. یه جورایی خواب شاید مشورت خودآگاهی با ناخودآگاهی هست. میتونیم اینجوری هم در نظر بگیریم. حالا یه مثال رو میزنم. توی خواب معمولاً خرس به عنوان ضرر هست و سود و منفعت هست. واسه همینه که حتی برای بازارهای مالی بازار خرسی و بازار گاوی رو در نظر میگیرن. اینا ریشش از خواب اومده. ممکنه که یه تحلیلگر با توجه به اطلاعاتی که داره، با توجه به اخباری که میشنوه، یه دفعه شب تو خواب ببینه که یه خرس اومده تو چادرش و داره همه چیز رو خراب میکنه. صبح پا میشه احساس میکنه که ممکنه که بازار ریزشی باشه، یا اینکه خواب گاو رو میبینه و صبح پا میشه احساس میکنه که بایستی که بازار به سمت بالا حرکت بکنه. اگر حتی تعبیر خواب رو هم بدونه، دلیل بر درستی این نیست. این ناخودآگاه شماست که احساس میکنه ممکنه بازار ریزشی یا صعودی باشه. ولی اگر اتفاق بیفته، شما اونو تو ذهنتون نگه میدارین که ببینید من تو خواب دیده بودم این اتفاق میفته. یه جورایی گفتم ناخودآگاه شامل گاربیج این گاربیج آوت هم میشه. اگر اطلاعات نادرست باشه، اگر شما تمرین خوبی نداشته باشین، یا ممکنه که بازار قطعی نیست، ممکنه که بالا به احتمال، همیشه احتمالات دیگه، ممکنه توی جهت عکس حرکت بکنه. این حتما قطعی نیست که شما وقتی که مثلا توی خواب یه چیز رو میبینین و تعبیرش رو احساس میکنین که میدونین حتما اتفاق بیفته. این احساس ناخودآگاه شماست و البته خیلی باهوشه. این ناخودآگاه خیلی باهوشه و میتونه با یه مکانیزم اینجوری، با توجه به اینکه شما دیگه تنها نیستین، یه لشکری از ناخودآگاه توی مغز شماست که داره همیشه پردازش رو انجام میده، میتونه خوابها به این شکل آینده رو پیش بینی بکنه. خب تا اینجا به این نتیجه رسیدیم که تمام اتفاقاتی که توی مغز داره میفته، تمام احساساتی که داریم، تمام خودآگاهی، ناخودآگاهیامون، رنگ، درد، حتی رویاهایی که داریم میبینیم، دعاهایی که داریم میکنیم، همش این تو اتفاق میفته و همش توسط
تمام سلول‌های مغزی ما داره پردازش میشه. خب حالا که تمام مواردی که صحبت کردیم، از ناخودآگاه، از رویا، از احساساتمون، همش داخل مغز اتفاق میفته، حالا مهمترین سوالی که الان پیش میاد اینه که آیا ما میتونیم تمام این خودآگاهی و احساسات، شخصیت، حافظه، همه اینا رو از داخل مغز بیاریمش بیرون و روی یک پردازنده بیرونی آپلودش بکنیم؟ همون اتفاقی که برای مگس میوه اتفاق افتاد، منتها با رزولوشن بالاتر و در اسکیل وسیع‌تر. وقتی که یک نفر میمیره، یک فاصله‌ای بین مرگ کلینیکی و مرگ اطلاعاتی در مغزش وجود داره. مرگ اطلاعاتی یک مدتی بعد از مرگ کلینیکی اتفاق میفته. تمام اطلاعاتی که داخل سیناپس‌ها، دندریت‌ها و ارتباطات و کانکتوم ساختاری وجود داره، اینها یه مقدار دیرتر آسیب می‌بینن. کانکتوم عملکردی مثل ایمپالس‌های الکتروشیمیایی که تو لحظه داره جریان پیدا میکنه، اونا تو لحظه میفته، ولی اونا مهم نیست. کسانی بودن که بعد از اینکه از کما خارج شدن دوباره تونستن همون شخصیت و همون ساختار مغز رو داشتن. پس کانکتوم ساختاری مهمه. خب آیا این کانکتوم ساختاری رو ما میتونیم، چقدر زمان داریم؟ کسی که فوت میکنه چقدر فرصت داریم که بتونیم مغزش رو لایه به لایه اسکن بکنیم؟ تو آینده البته، الان چیزی که دارم میگم الان نیست. یه کمی که تکنولوژی پیشرفت کرد و با هوش مصنوعی ما خیلی سریع به اونجا خواهیم رسید. آزمایش‌هایی که انجام شده نشون میده که ما حداقل چند دقیقه فرصت داریم. دقیق دانشمندان مشخص نکردن که ما چقدر زمان داریم تا بتونیم این اطلاعات رو برگردونیم. ولی تجاربی که در مورد هایپرترمی ها اتفاق افتاده، یا زمانی که مغز توی اون حالتی قرار میگیره که خیلی سرد میشه و دماش میاد پایین، تو اون حالت‌ها زمان بالا میره. مثلا کسانی که تو بهمن گیر کردن حتی ساعت‌ها بعد از اینکه پیدا شدن و ایست قلبی داشتن، وقتی که به هوش اومدن، شخصیت، حافظه، همه چیزشون سر جاش بوده. آزمایشایی هم برای فعالیت‌های سلولی توی خوک‌های مرده اتفاق افتاده که فعالیت سلولی یا گردش خون توی مغز خوک 4 ساعت بعد از مرگ تا حدودی برگشت. البته این اثبات دیتا نیست، این کیس استادی اثبات دیتا نیست. ولی در کل حداقل دقیقه‌ها فرصت داریم که این کار رو انجام بدیم. حالا فرض بکن یه دستگاهی وجود داره که ما میایم و لایه به لایه کسی که فوت میکنه این رو اسکن میکنیم، میخونیم سلول‌هاش رو، کانکتومش رو در میاریم، سیناپس‌ها و دندریت‌ها رو با یه رزولوشنی که به هر حال هر چی تکنولوژی پیشرفت بکنه رزولوشن بالاتر خواهد رفت. الان فعلا توی مگس میوه فقط 91% دقتمون، ولی بالاتر هم میتونه بره. اینها رو میتونیم به کامپیوتر منتقل بکنیم و شبیه سازی رو اونجا انجام بدیم. حالا سوالی که مطرح میشه اینه که اگر ما به فرض مغز من رو اسکن بکنیم و عیناً کپی کنیم، آپلود بکنیم روی یک سیستم کامپیوتری که شبیه سازی بکنه، آیا من همون منم؟ خب ماده همه چیز عوض شده. این سوال مهمیه. اینجاست که مطرح میشه که ما چی هستیم؟ آیا ما اون ماده هستیم یا ما الگو و پترن هستیم؟ ما اون کانکتوم هستیم؟ ما اون ارتباطات هستیم؟ اینجا رو ببینیم. ما مثل رودخونه یک الگو هستیم. توی رودخونه اون آبی که اونجا هست بعد 1 ساعت همون آب نیست. اومده جاری شده رفته. ولی رودخونه سر جاشه. دقیقاً همون اتفاقی که برای بدن ما و مغز ما میفته. ما هر 8 سال یه بار بخش عمده ای از اتم‌های بدنمون کاملاً عوض میشه. ما مثل رودخونه ایم. ولی تمام شخصیت ما، حافظه ما، احساسات ما، عشق ما، همه این توی این مغز باقی مونده. پس ما الگو هستیم، ما ماده نیستیم. پس اگر ما بتونیم مغز این بیمار رو اسکن بکنیم
و آپلودش بکنیم توی یک کامپیوتر، اون الگو کاملا منتقل میشه. حالا یه سوال دیگه مطرح میشه. از یه زاویه دیگه نگاه بکنیم. خب این یه چیز دیگه بوده، اون یه چیز دیگه بوده. اوکی. ولی آیا بازم همون منه؟ اینی که من به فرض یه فیلم از خودم بردارم تو تلویزیون پخش بکنم، اون همون من نیست، اون یه چیز دیگه است. من این رو اینجوری جواب میدم. فرض کنین یه دستگاه تلپورت اینجا هست دور بر من که تک تک مولکول‌ها و اتم‌های من رو اسکن میکنه، معادل این رو ور میداره یه متر اینورتر و دوباره من رو مولکول به مولکول، اتم به اتم میسازه. خب من الان اومدم اینجا، یه علی میزانی اینجا بود، کلش اینجا بود ولی دیگه نیست. خب ولی من همونم. چرا؟ چون تو این فرایند این الگو منتقل شده، ممکنه که ماده ها عوض بشه. پس با این تفاسیر ما در آینده خواهیم تونست مغز کسانی که فوت میکنن رو آپلود بکنیم رو کامپیوتر. و اگر این کار رو بکنیم بعدش چه اتفاقی میفته؟ فرض کنیم که ما این کار انجام دادیم، مغز رو آپلود کردیم، مغز این پیرمرد رو آپلود کردیم و تمام ارتباطات و مسیرهای عصبی که از پوست و جاهای مختلفش بود رو وصل کردیم به کامپیوتر. به جای اینکه پوست این سیگنال ها رو درست کنه، به جای اینکه چشم درست بکنه، همه اینها رو کامپیوتر شبیه سازی میکنه و میفرسته داخل مغز. توی بازی های کامپیوتری چه اتفاقی میفته؟ ما یک عینک سه‌بعدی میذاریم رو چشمون و صدا از تو گوشمون میاد، یعنی اینکه مستقیما وارد جهان مجازی نمیشیم، از طریق چشممون اون جهان مجازی رو میبینیم و میشنویم، ولی هنوز پوست و مزه و بویایی و اینا هنوز نیست، هنوز با تمام وجود وارد نشدیم. ولی تو این حالت دیگه با تمام وجود وارد جهان مجازی خواهیم شد. به زندگی جدید خوش آمدید. خب این پیرمرد دیگه پیر نیست، جوان شده. چون پیرا رو قرار نیست راه بدن تو بهشت، همه جوان میشن. دنیا رو هر جوری که دلتون بخواد اونجا میتونین طراحی بکنین برای خودتون. کسانی که معلول هستن میتونن به زندگی عادی خودشون برگردن. کسانی که نابینا هستن، کسانی که ناشنوا هستن، مشکلات مختلفی دارن، همه میتونن، البته بعد از فوت، بعد از اینکه زندگی عادیشون انجام دادن، اون زمانی که آپلود خواستن بکنن دیگه محدودیت ها رو نخواهند داشت و میتونن اونجا جوان، شاداب به زندگی خودشون ادامه بدن. ناحیه بروکا و ورنیکی مغز رو میشه گسترش داد، به همه زبونهای دنیا میتونین صحبت بکنین. دیگه تعصب نژادی نداریم، تعصب ملی نداریم. رنگ پوستتون رو به هر شکلی که دلتون میخواد میتونید تغییر بدین، چهرهتون رو. این چیزا دیگه بی‌معنی میشه. تخیل کنین، تخیلتون رو ول کنین. میتونین سوار اسب سفید بشین، تو ابرو پرواز بکنین. حتی میتونین تو اون فاصله با اسبتون هم صحبت بکنین. هر چی که تخیل بکنین میتونه اتفاق بیفته. میتونید با حیوان خانگیتون صحبت بکنین اگه اونم آپلود کردین. اونم میتونین مغزشو گسترش بدین و احساساتشو باهاتون مطرح بکنه. میتونین تبدیل به ماهی بشین، به پری دریایی تبدیل بشین، تو آبها شنا بکنین. میتونین تو کارتون ها زندگی بکنین. اگه حوصلتون هم سر رفت، احتمالا یه ولومی داریم اونجا که بتونین لول حوصله سر رفتنتون هم تغییر بدین. میتونین به AI بگین که به من یه میز پر از میوه نشون بده. میز پر از میوه، انواع اقسام میوه هایی که تا حالا ندیدین، مزه هایی که تا حالا نچشیدین. برمی‌دارین ولوم موز رو تنظیم میکنین، شیرینیشو کم و زیاد میکنین. AI هایی که الان وجود دارن هنوز خودآگاهی ندارن، ولی ما احتمالاً تو آینده خواهیم تونست AI هایی داشته باشیم که خودآگاهی داشته باشن، طبق همین نظریه سیستم ها. و اون روز ما باید خودمون رو آماده کنیم. الان AI داره خیلی پیشرفت میکنه، مغز ما نمیتونه به پاشون برسه، پس ما بایستی که مغزمون رو گسترش بدیم تا بتونیم پا به پاشون
راه بریم. دوستای ما AI ایجنت های معمولی فعلیمون هم میتونن باشن یا میتونن AI هایی که خودآگاهی احساس میکنن باشن. خب اینی که ما آیا میتونیم در آینده هوش مصنوعی خودآگاه داشته باشیم، سوالی که احتمالاً بعداً یه مقاله در موردش داشته باشم. شراب‌هایی وجود خواهد داشت که وقتی اونها رو میخورین نه سردرد میگیرین و نه عقلتون ضایع میشه. من سال 2007 به اینجا که رسیدم تمام موهام سیخ وایساد، به خاطر اینکه این رو یه جایی شنیده بودم. یه لحظه گفتم صبر کن ببینم، این که همون متنیه که توی یکی از کتاب‌های مقدس دیده بودم. سوره واقعه آیه 19. از آن شراب بهشتی نه دچار سردرد میشوید و نه عقلتان را از دست میدهید. خیلی عجیب بود. اینو که قبلا پیامبرا گفته بودن. نکنه من دارم در مورد پیامبرا اشتباه میکنم. نکنه پیامبرها رو نه دوستانشون درست شناختن و نه دشمنانشون. اصلا حرف اصلی پیامبرا چی بود؟ چه پیامی میخواستن به ما برسونن؟ جریان چیه؟ اصلا صبر کن ببینم، شما بهشت رو بدون صنعت سینما، بدون صنعت گیم، بدون صنعت سرگرمی، بدون اینترنت میتونین اینا رو بدون اینجور تکنولوژی ها تجسم کنین؟ بدون هنرهای امروزی، بدون علم و دانش، بدون هوش مصنوعی. قراره اون وقت تو بهشت اگه اینا نباشن بریم چی کار بکنیم؟ اصلا مگر نه اینکه این سیب نعمت خداست. آیا خدا این سیب رو با دست خودش الان به من داد؟ این سیب از طریق کشاورز، باغبان، فروشنده به دست من رسیده، از طریق انسان. مگر نه اینکه وقتی مریض میشیم میریم پیش دکتر، اون سلامتی که برمیگرده به ما نعمت خداست. آیا خدا مستقیما اون سلامتی رو میده یا از طریق پزشک، پرستار؟ از کجا معلوم که بهشت ابدی و زندگی جاویدان که بزرگترین نعمت خداست به دست انسان بهش هدیه نشه، به دست دانشمندان بهشون هدیه نشه؟ حالا بریم ببینیم که توی کتاب‌های مقدس در مورد بهشت چی نوشته. این صحنه رو ببینین. کتاب پیدایش. باغ عدن مسیحی. باغ پرشکوه با درخت حیات در مرکز، نور طلایی الهی از فراز، شیر و بره در کنار هم، پرندگان رنگارنگ در پرواز، چشمه‌های زلال در باغ سرسبز ابدی، گل‌هایی که هرگز پژمرده نمی‌شوند. چقدر زیباست. فرشتگان در بهشت، توی دین مسیحیته. عبریان. فرشتگان با بالهای سفید درخشان در آسمان و ردای نورانی، هاله‌ای طلایی. این بهشت یهودیاست. چقدر زیباست. چقدر زیباست. میدراش بیت آسمانی. چه تخیلی. و همش امکان پذیره. تمام این تصاویری که من الان نشون دادم از کتاب‌های مقدسه و همشون امکان پذیره. اتاق‌های 7 خانه. 7 اتاق متحدالمرکز نور. این رو ببینین. چقدر زیباست. منبع تلمود بابلی. باغ‌های متعدد با نور فزاینده، درختان زمردین طلایی. این رو ببینین. این قرآنه. سوره واقعه آیات 28 تا 33. اون میوه ها رو که میبینی، درخت سدر بیخار و سایه های گسترده و میوه های فراوان، نه بریده شده و نه ممنوع. حالا با اون مقایسه کن. البته شاید ما خودمون هم همین الان توی بهشت هم زندگی میکنیم، خبر نداریم. نمیدونم. شاید چالش نیاز داشتیم. نمیدونم. اینو ببینین. سوره انسان چقدر باصفاست. سوره واقعه دوشیزگان زیبا با چشمانی درشت و زیبا همچون مرواریدهای دربسته. رودخانه بهشت بودایی.
جریان‌های آب، رودخانه‌های زلال و نورانی، کناره‌های جواهرین. اصلا چقدر زیباست این بهشت. ماهیان طلایی، چه تخیلی. همه‌ش هم امکان پذیره. این رو ببینین. بهشت هندوها. خیلی دوست دارم این بهشت رو یه سفری داشته. مثلا پیروان ادیان مختلف تو بهشت‌های هم میتونن سفر کنن. خیلی جالبه. این هم بهشت هندوهاست. منبع ریگودا. غوریان آسمانی، رقص الهی در سوارگا. واقعیت چیه؟ حقیقت چیه؟ دین‌ها چی داشتن میگفتن؟ پیامبران چی داشتن میگفتن؟ یه حقیقتی اون وسط وجود داره که ما نمیدونیم. پیامبران رو نه دوستانشون شناختن درست و نه دشمنانشون. آیا اونها هم به نوع آینده پژوه زمان خودشون بودن؟ آیا واقعاً کسانی از آینده اومده بودن و باهاشون ارتباط برقرار کرده بودن؟ آیا کسانی از کرات دیگه باهاشون ارتباط برقرار کرده بودن؟ جریان چیه؟ من دیگه نمیتونستم از کنار کتاب‌های مقدس و از کنار پیامبران بی تفاوت رد بشم و چشمو روشون ببندم. همیشه میدونستم که یه بخشی از حقیقت پیش همه هست. ولی این دیگه خیلی عجیب بود. یه خبری هست. یه حقیقتی هست که من هنوز نمیدونم. ولی راه رسیدن به اون حقیقت چیه؟ ابزار من برای کشف اون حقیقت چیه؟ اول باید جعبه ابزار خودم رو درست انتخاب بکنم. چون هر کاری وسیله درست خودش رو میخواد. توی باورهای بودایی هدف رسیدن به نیرواناست از طریق شناخت و تمرین. تقریبا تو همه ادیان بزرگ آموزه‌هایی در مورد شناخت و عرفان وجود داره. ولی راه شناخت چیه؟ حالا بایستی جعبه ابزار خودم رو انتخاب می‌کردم. من یه لیستی از مواردی رو پیدا کردم و در آوردم که میشه باهاش اطلاعاتی رو از گذشته و در مورد دنیا فهمید. یکی از اونها تاریخه. یکی از اون روش‌ها عقله. یکیشون شهوده. یکیش حدیثه. یکیش وحیه و یکیش علم و شیوه علمی. اینا رو من لیست کردم و خواستم ببینم که کدومشون میتونن به من کمک بکنن. اول رفتم سراغ تاریخ. آیا ما تا چه اندازه میتونیم از تاریخ اطلاعات کسب بکنیم؟ تا چه اندازه میتونیم به تاریخ تکیه بکنیم؟ خود تاریخ‌دان‌ها میگن که تاریخ ابزار اثبات نیست. تاریخ جاییه که ما میتونیم ازش یاد بگیریم و داستان‌هایی هست که میتونیم عبرت بگیریم. چیزی رو نمیتونیم، چیز زیادی رو نمیتونیم باهاش ثابت بکنیم. یه نمونهش همین فیلمیه که الان میبینید. حتما این بازی‌ها رو دیدین که یه تعداد که همدیگه رو نمیبینن یه رقصی رو انجام میدن، بعد بقیه سعی میکنن که همون رقص رو تکرار بکنن. همین وسط که بین چند نفر رقص جابجا میشه اصلا کاملا تبدیل به یه چیز دیگه میشه. نفر اول یه چیز دیگه بود، نفر آخر تبدیل شد به یه چیز دیگه. این یکی از آزمایش‌هایی بود که معمولا بین جوان‌ها رایج شده و انجام میدن و نشون میده که چقدر راحت میتونه حتی بین چند نفر تاریخ تغییر بکنه. یه وقتایی بعضیا میگن تاریخ سست‌تر از تار عنکبوته. ابزار دیگه‌ای که داشتم برای شناخت حقیقت عقل بود. عقل چیه؟ همون پردازشی که تو مغز اتفاق میفته و شامل قانون garbage in garbage out میشه. یعنی من اگر اطلاعات نادرست تو مغزم بیاد خروجی نادرست میده. فرض کنین یه جایی نشستین، توی ساختمانی، توی آپارتمان نشستین، یه دفعه میگن که یه گروهی تروریست اومدن پشت درن میخوان وارد خونه بشن و به شما میگن که اون پایین هم تو طبقه دهم هستین، به شما میگن که اون پایین هم یه دوشک انداختن، شما فقط خودتو پرت کن پایین. عقل حکم میکنه که خودتو پرت کنی پایین، ولی اگه اشتباه باشه اطلاعات ورودی خودتو به کشتن دادی. پس عقل ابزار پردازشه، روش شناخت حقیقت نیست و شامل قانون garbage in garbage out هم میشه. مورد بعدی شهوده. شهود همون ناخودآگاهه، اون هم بخش از پردازشه، اون هم شامل garbage in garbage out میشه. اگر ما اطلاعات درستی ناخودآگاهمون، اطلاعات پیرامونی ما درست نباشه، اون هم اطلاعات نادرستی به ما میرسونه. مورد بعدی حدیثه.
حدیث یه مرحله از تاریخ شاید سخت‌تر و پیچیده‌تر باشه. چون اولا به اون کسی که اون توی تاریخ یه حرفی زده باید اعتماد داشته باشیم. ثانیاً به اون مسیر تاریخی اعتماد داشته باشیم که چون از مسیر تاریخ رد میشه باز هم مشکل داره. مورد بعدی مورد وحیه. توی تاریخ یک نفر ادعا کرده که با حقیقتی که جهان را آفریده با خداوند ارتباط برقرار کرده و اون از طریق اون وحی بعد از چند سال نوشته شده و از طریق اون نوشته و مکتوبات کتاب‌های مقدس این متن دستمون رسیده. اینجا یه مقدار بایستی که دقت بکنیم. با توجه به چیزهایی که تو کتاب مقدس دیدیم، همه کتاب‌های مقدس دیدیم، یه مقدار ماجرا فرق می‌کنه. یه حقیقتی اونجا وجود داره. ببینین کتاب‌های مقدس رو هیچ کدوم از پیامبرها خودشون ننوشتن. مثلا حضرت محمد 20 سال بعد از اینکه فوت کردن کتاب جمع‌آوری شده. یا بقیه پیامبران هیچ کدوم کتاب‌های رو خودشون ننوشتن. پس تو یه مقطعی حداقل از مسیر تاریخ رد شده. در مورد وحی علاوه بر اینکه باید اعتماد بکنیم به اون کسی که آیا واقعا حرف درستی رو زده و گفته که از سمت خداوند هستم، علاوه بر اینکه باید به اون اعتماد کنیم، به مسیر تاریخ هم باید اعتماد کنیم. پس من این رو میذارم به عنوان اینکه یک بویی از حقیقت ممکنه به ما رسیده باشه. با توجه به اطلاعاتی که الان داریم میبینیم که تو آینده ما میتونیم همون بهشتی که پیامبران هزاران سال پیش گفته بودن رو مو به مو اجرا بکنیم. پس اینجا من به این وزن بیشتری میدم. روش بعدی که ابزار بعدی که میتونیم دنیا رو بشناسیم و حقیقت این دنیا رو بشناسیم ابزار علمه. منظورم خود علم نیست. علم مثل هر تکنولوژی دیگه‌ای میتونه تو جهت مثبت استفاده بشه، تو جهت منفی هم استفاده بشه. مثل چاقو هم میتونه مثبت باشه هم منفی باشه. منظورم شیوه علمیه، روش علمیه برای شناخت حقیقت. شیوه علمی چیه؟ ما تو شیوه علمی برای اینکه یه چیزی رو بتونیم اثبات بکنیم 3 تا قانون رو باید حتما رعایت بکنیم. اولا اون مورد بایستی که قابل ابطال باشه. یعنی چی؟ مثال قوری پرنده آقای برتراند راسل. اگر یک نفر ادعا بکنه که توی آسمان یه قوری خیلی ریز وجود داره، دور کره زمین با سرعت نزدیک به نور داره حرکت میکنه، با سرعت خیلی بالا داره حرکت میکنه و ما با هیچ کدوم از این تلسکوپ ها نمیتونیم اون رو ببینیم، وظیفه اونه که اثبات بکنه که اون رو پیدا بکنه، نه وظیفه منی که رد میکنم. خب اون ادعا ابطال پذیر نیست. ادعایی که ابطال پذیر نباشه ادعای بی اساسه. پس تو شیوه علمی یکی از شروط اصلی ابطال پذیریه. شرط بعدی قابلیت آزمون پذیریه. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما بتونیم اون رو بیاریم مشاهده بکنیم، حالا یا با چشم یا مسلح یا با چشم غیر مسلح، بتونیم اون رو آزمون بکنیم. چیزی که آزمون پذیر نباشه رو ما نمیتونیم جزو روش‌های علمی دسته‌بندی بکنیم. ملاک بعدی شیوه علمی تکرار پذیری اونه. اگه یه نفر ادعا بکنه که من دیروز در یخچال رو باز کردم، یه دفعه یه دونه اژدها توش دیدم، در رو بستم دیگه رفته بود، هر کاری من الان دارم میکنم تکرار میکنم، اتفاق نمیتونم ببینمش. این شیوه اثبات نمیتونه باشه. با این روش ما نمیتونیم کار رو پیش ببریم جلو. پس برای اینکه یک روش علمی باشه، هم بایستی که ابطال پذیر باشه، هم بایستی که تکرار پذیر باشه و هم بایستی که قابل آزمون باشه. ولی توی فلسفه علم به خود علم هم ایراد میگیرن. چی میگن؟ میگن علم از طریق استقرا کار میکنه. یعنی شما یک کاری رو انجام میده، اینو میندازی میفته 1 بار 2 بار 1000 بار 1 میلیارد بار. اینی که 1 میلیارد و 1 بار هم بندازی بیفته دلیلی وجود نداره. این درسته تو فلسفه علم یه همچین چیزی میتونه اتفاق بیفته، مخصوصا تو مکانیک کوانتوم
احتمالات مختلفی میتونه وجود داشته باشه که دیگه احتمالاتش خیلی دیگه میاد پایین. مثلا یه احتمال این که در یخچال رو باز بکنی یه دفعه توش اژدها ببینی 0.000 تا خود اون ور دنیا احتمالش هست، یعنی احتمالش عملا صفره. ایراد بعدی که به علم میگیرن میگن که علم کامل نیست. علم هر دفعه یه چیز جدید میاره، بعد یه مدت اونو نقض میکنه یه چیز جدید میاره. خب این طرف هم درسته، ولی علم تنها ابزاریه که حالا مقایسه بکنیم با ابزارهای دیگه، علم تنها ابزاریه که ما میتونیم داشته باشیم برای شناخت حقیقت. مثل راه رفتن بچه میمونه. شما 2 تا بچه رو در نظر بگیرین. فرض کنین یه بچه برای اینکه راه بره اول بایستی که بشینه، بعدش 4 دست و پا راه میره، بعدش بلند میشه، بعد هی میفته زمین، چند بار میفته زمین، اونقدر این کار رو انجام میده تا کم کم یاد میگیره. یه بچه دیگه هم نشسته منتظر یه فرشته از آسمون بیاد چوبشو به سمتش حرکت بده، این یه دفعه پاش راه بره. علم بله این ایراد رو داره و اتفاقا یکی از زیبایی‌های علم هم هست، ولی راه دیگه جز این نداریم. ابزارهای دیگه اصلا به گرد پای علم نمیرسن. پس من جعبه ابزار شناخت حقیقتم رو بررسی کردم، دیدم تمام این موارد که وجود داره از 6 مورد فقط مورد علمی که قابل تکیه کردنه، شیوه علمیه که میشه بهش استناد کرد. بقیه ابزارهایی که وجود دارن یا ابزار نیستن، اصلا روش پردازش اطلاعاتن، یا بویی از حقیقت هستن و نمیشه بهشون تکیه کرد. پس من ابزار علم رو به عنوان اصلی ترین ابزار استفاده میکنم و از وحی که نزدیکترین ابزار برای درک پیام پیامبران بود کمک میگیرم و از بقیه ابزارها به عنوان سرنخ استفاده میکنم. حالا بریم ببینیم که با این ابزارهایی که داریم، مخصوصا ابزار علم و ابزار وحی، دیگه از دینها چی میتونیم یاد بگیریم. سوره فصلت آیه 20 قرآن میگه و زمانی که آنجا رسند چشمها و گوشها و دستا و پوستانشون علیهشون شهادت میدن. یعنی چی؟ یعنی آیا دستای ما شروع میکنن به صحبت کردن، انگشتای ما شروع میکنن، پوست ما شروع میکنه به صحبت کردن، چشم ما شروع میکنه به صحبت کردن؟ خیلی جالبه. بریم ببینیم با علم میتونیم این کار انجام بدیم. تمام حافظه ما در مغز ماست. اگر حتی در خفا جرمی رو انجام بدیم و تمام مدارک رو پاک کنیم، هرگز اون رو نمیتونیم از مغزمون پاک کنیم. تو آینده ممکنه که به دادگاه‌ها اجازه داده بشه به اطلاعات مغز مجرمان دسترسی پیدا بکنن. خب پس اینم یه سرنخ دیگه که تو دین‌ها چیزی پیش بینی شده که از نظر علمی امکانش هست که بشه اجراش کرد. نکته دیگه‌ای که توی دین‌ها میتونه وجود داشته باشه در مورد زندگی جاودانه است. وقتی که ما عمر طولانی بتونیم داشته باشیم، وقتی که ما آپلود مغز رو بتونیم انجام بدیم و هزاران سال رو میلیون‌ها سال بتونیم زنده باشیم، یه پدیده جدیدی به وجود میاد به نام منافع بلند مدت. احتمال اینکه یه نفر سر برادرش رو کلاه بذاره کمتر از غریبه هاست، چون منافع بلند مدت باش داره. از نظر روانشناسی این احساس که ما جاودانه زندگی خواهیم کرد به احتمال زیاد باعث میشه که ما با اطرافیانمون اخلاقی تر برخورد بکنیم. شاید این یکی از فلسفه های پایه‌ای ادیان باشه. رهبران کشورها وقتی دستور کشتن مردم کشورهای دیگه رو میدن 2 بار فکر میکنن. در آینده ما همگی هموطن خواهیم بود و میتونن اونها رو دادگاهی بکنن و هزاران سال توی زندان بندازن. این یکی دیگه از چیزاییه که ما از دینها یاد میگیریم و خیلی جالبه. دیگه چی میتونیم از دینها یاد بگیریم؟ تکلیف اون کسانی که قبلا مردن چی میشه؟ آیا میشه اونها رو یه روزی با علم زنده کرد؟ آیا میشه اونها رو یه بار دیگه به حیات برگردوند؟ هیچ کس نمیدونه. ولی ما توی دنیای عجیب زندگی میکنیم که غیر ممکن اصلا وجود نداره. اصلا همین جهانی که الان توش داریم زندگی میکنیم خودش اصولا باید غیر ممکن باشه. ولی ما هستیم. پس غیر ممکن وجود نداره. و نکته جالبش اینه که دانشمندان فیزیک هیچ قانونی رو ندارن که مانع سفر انسان و بازگشت به گذشته باشه. طبق فیزیک کوانتومی آینده شاخه پذیره و غیر قطعیه. ولی گذشته در سطح فیزیک شبه کلاسیک ناهمدوست
قطعیه. و جالب، برای شبیه سازی عملکرد یک نورون یا کل مغز ما نیازی به اطلاعات کوانتومی یا در سطح زیر اتمی نداریم. پس از نظر علمی اینی که ما بتونیم در گذشته سفر کنیم، البته نه به شکل فیلم‌های علمی تخیلی، و الگوهای مغزی افراد در گذشته، افراد مرده رو در زمان حیاتشان کپی کنیم و به امروز بیاریم و آپلود مغز انجام بدیم، از نظر علمی احتمالش صفر نیست. و اگه بتونیم یه روز این کار رو انجام بدیم و کسانی رو زنده کنیم، احتمالاً اونها هم دوست دارن پدر، مادر و عزیزان خودشون رو زنده کنن و مفهوم قیامت چیز بعیدی نیست و احتمالش باز هم صفر نیست. ماجرا داره جالب میشه. دیگه چه چیزای دیگه ای میتونیم از ادیان یاد بگیریم؟ من لیست مشترکاتی که تو دینها وجود داشت به همراه لیست اخلاقیاتی که هر دین داره یاد میگیره و خیلی خلاصه، حالا چیزهایی که تونستم به کمک هوش مصنوعی در بیارم، همه اینا رو توی این جدول لیست کردم. البته این همه‌شون نیست، همه خوبی‌ها و زیبایی‌های دین‌ها نیست، یه گوشه‌ای از خوبی‌های دین هاست. نگاه بکنین، هر کدومشون مشخصات خاص خودشون رو دارن. توی اسلام دیسیپلین و سحرخیزی، زکات و کمک به دیگران، کامیونیتی و اتحاد، عدالت. توی مسیحیت بخشیدن بی قید و شرط، رهبری خدمتگزار، عشق در عمل، امید در رنج، عشق الهی، بخشش و کمک به دیگران، فرهنگ کار مسیحی عالیه. در یهودیت مطالعه به عنوان عبادت، اصلاح جهان، اهمیت بحث و گفتگو، عدالت و خیریه، سنت آموزشی قوی، اتحاد و حمایت همدیگه. این نکته خیلی توی یهودیت جالبه. مطالعه به عنوان عبادت. این رو باید ما هممون یاد بگیریم. همین باعث شده که یهودی‌ها با وجود اینکه 2/10 جمعیت دنیا رو تشکیل میدن، ولی 6% برنده‌های جایزه نوبل یهودی باشن. اتحاد و حمایت. اینا چیزایی که از همدیگه، از دین‌های همدیگه میتونیم یاد بگیریم. هندویسم، قانون کارما، عدم خشونت، پذیرش تنوع، خود یوگا. توی بودیسم ذهن آگاهی، عدم وابستگی، آرامش ذهن، شفقت. توی دین سیکیسم برابری همه انسان‌ها، خدمت بدون چشم‌داش، کمک به نیازمندان، حذف تبعیض طبقاتی، برابری جنسی. تائوئیسم سادگی، هماهنگی با طبیعت، محیط زیست. توی زرتشت گفتار نیک، کردار نیک، پندار نیک. خلاصه همه ادیان. زرتشت میگه نبرد من همه با تاریکی است. برای این نبرد شمشیر بر نمیدارم، چراغ روشن میکنم.